آشفته و خی کرده و خندان لب و مست، پیرهن چاک و غزلخوان و صراحی در دست. نرگسش عربده جوی و لبش افسوس کنان، نیمه شب دوش به بالین من آمد بنشست. سر فراگوش من آورد و به آواز حزین گفت ای عاشق دیرینه من خوابت هست. عاشقی را که چنین باده شبگیر دهند، کافر عشق بود گر نشود باده پرست. برو ای زاهد و بر دردکشان خرده مگیر، برو ای زاهد و بر دردکشان خرده مگیر، که ندادند جز این تحفه به ما روز الست. آنچه اوریخت به پیمانه ما نوشیدیم، اگر از خمر بهشت است و گر از باده مست. خنده جام می و زلف گرهگیر نگار، ای بسا توبه که چون توبه حافظ بشکست. زلفت هزار دل به یکی تار مو ببست، راه هزار چاره گرت چار سو ببست. تا عاشقان به بوی نسیمش دهند جان، بگشود نافه ای و در آرزو ببست. شیدا از آن شدم که نگارم چو ماه نو، ابرو نمود و جلوه گری کرد و رو ببست. ساقی به چند رنگ می اندر پیاله ریخت، این نقش ها نگر که چو خوش در کدو ببست. یارب چه غمزه کرد صراحی که خون خم، با نعره های قلقلش اندر گلو ببست. مطرب چه پرده ساخت که در پرده سماع، بر اهل وجد و حال در های و هو ببست. حافظ هر آنی که عشق نورزید و وصل خواست، احرام طوف کعبه دل بی وضو ببست. رواق منظر چشم من آشیانه توست، کرم نما و فرود آ که خانه خانه توست. به لطف خال و خط از عارفان ربودی دل، لطیفه های عجب زیر دام و دانه توست. دلت به وصل گل ای بلبل صبا خوش باد، که در چمن همه گلبانگ عاشقانه توست. علاج ضعف دل ما به لبت حوالت کن، علاج ضعف دل ما به لبت حوالت کن، که این مفرح یاقوت در خزانه توست، که این مفرح یاقوت در خزانه توست. به تن مقصرم از دولت ملازمتت، به تن مقصرم از دولت ملازمتت، ولی خلاصه و جان خاک آستانه توست. من آن نیم که دهم نقد دل به هر شوخی، در خزانه به مهر تو و نشانه توست. تو خود چه لعبتی ای شهسوار شیرین کار، که توسنی چو فلک رام تازیانه تو. چه جای من که به لغزت سپهر شعبده باز، از این حیل که در انباوه بهانه توست، از این حیل که در انبانه بهانه توست. سرود مجلست اکنون فلک به رقص آرد، که شعر حافظ شیرین سخن ترانه توست. زلف
زلف آشفته و خی کرده و خندان لب و مست، پیرهن چاک و غزلخوان و صراحی در دست. نرگسش عربده جوی و لبش افسوس کنان، نیمه شب دوش به بالین من آمد بنشست. سر فرا گوش من آورد و به آواز حزین گفت ای عاشق دیرینه من خوابت هست. عاشقی را که چنین باده شبگیر دهند، کافر عشق بود گر نشود باده پرست. برو ای زاهد و بر دردکشان خرده مگیر، برو ای زاهد و بر دردکشان خرده مگیر، که ندادند جز این تحفه به ما روز الست. آنچه او ریخت به پیمانه ما نوشیدیم، مگر از خمر بهشت است و گر از باده مست. خنده جام می و زلف گرهگیر نگار، ای بسا توبه که چون توبه حافظ بشکست. زلفت هزار دل به یکی تار مو ببست، راه هزار چاره گرت چار سو ببست. تا عاشقان به بوی نسیمش دهند جان، بگشود نافه ای و در آرزو ببست. شیدا از آن شدم که نگارم چو ماه نو، ابرو نمود و جلوه گری کرد و رو ببست. ساقی به چند رنگ می اندر پیاله ریخت، این نقش ها نگر که چو خوش در کدو ببست. یارب چه غمزه کرد صراحی که خون خم، با نعره های قلقلش اندر گلو ببست. مطرب چه پرده ساخت که در پرده سماع، بر اهل وجد و حال در های و هو ببست. حافظ هر آن که عشق نورزید و وصل خواست، احرام طوف کعبه دل بی وضو ببست. رواق منظر چشم من آشیانه توست، کرم نما و فرود آ که خانه خانه توست. به لطف خال و خط از عارفان ربودی دل، لطیفه های عجب زیر دام و دانه توست. دلت به وصل گل ای بلبل صبا خوش باد، که در چمن همه گلبانگ عاشقانه توست. علاج ضعف دل ما به لبت حوالت کن، علاج ضعف دل ما به لبت حوالت کن، که این مفرح یاقوت در خزانه توست، که این مفرح یاقوت در خزانه توست. به تن مقصرم از دولت ملازمتت، به تن مقصرم از دولت ملازمتت، ولی خلاصه و جان خاک آستانه توست. من آن نیم که دهم نقد دل به هر شوخی، در خزانه به مهر تو و نشانه توست. تو خود چه لعبتی ای شهسوار شیرین کار، که توسنی چو فلک رام تازیانه توست. چه جای من که به لفظت سپهر شعبده باز، از این حیل که در انباوه بهانه توست، از این حیل که در انبانه بهانه توست. سرود مجلست اکنون فلک به رقص آرد، که شعر حافظ شیرین سخن ترانه توست.